داستان بچه مردم نوشته جلال آل احمد. روایتی است از زنی که در شرایطی سخت و پیچیده ناچار می شود تصمیمی دردناک بگیرد. این داستان با نثری صمیمی و تک‌گویی اول شخص روایت می شود و یکی از تلخ‌ترین واقعیت‌های اجتماعی را بازتاب می دهد. زن، قهرمان بینام داستان، مادر کودکی 3 ساله است که حاصل ازدواج اول اوست. شوهر دومش حاضر نیست این کودک را بپذیرد و زن را در برابر یک انتخاب قرار می‌دهد. یا بچه یا زندگی زناشویی. مرد میگوید من نمیخواهم پس افتاده یک نرد خر دیگر رو سر سفره‌ام ببینم. زن گرچه دلبسته فرزندش است اما راهی برای نگاه داشتنش نمی‌یابد و تحت فشار شوهر، خانواده و ترس از طرد و بی‌آبرویی در نهایت او را به سرنوشتی نامعلوم می‌سپارد. دردناکترین بخش داستان توصیف لحظه هایی است که زن کودک را برای آخرین بار آماده می کند. لباس های نو بر تنش می پوشاند، موهایش را شانه می زند و با دست خودش او را تا ایستگاه می برد. کودک بی خبر از سرنوشتش با سادگی کودکانش از مادر سوال می کند. قاقا می خواهد از اسب زخمی حرف می زند. این گفتگوهای ساده عمق فاجعه را بیشتر آشکار می کند و دل خواننده را می لرزاند. زن نه به دلیل سنگدلی بلکه از سر ناآگاهی، ناتوانی و فشار شرایط اقتصادی اجتماعی چنین تصمیمی میگیرد. او حتی از رفتن به شیرخوارگاه هم واهمه دارد. از کجا می توانستم حتم داشته باشم که معطلم نکنند و آبرویم را نبرند؟ این جمله ها نشان میدهد که ساختارهای حمایتی برای زنان تنها مانده در آن دوران تا چه اندازه ناکارآمد و مملو از قضاوت بودند. در پایان زن با وجود همه تصمیم گیری ها وقتی از زبان همسایه می شنود گریه هم می کنه، خجالت نمی کشه، زار زار گریه می کند. همین گریه روایتگر بحران عاطفی شدید اوست. مادری که مجبور شده برخلاف دلش عمل کند. بچه مردم یکی از برجسته ترین نمونه های داستان نویسی جلال آل احمد است که با نگاهی عمیق و انسانی به تضادهای میان فرد و جامعه و ناکارآمدی ساختارهای اجتماعی و فرهنگی در مواجهه با بحرانهای خانوادگی می‌پردازد. وقتی یک مادر بین عشق به فرزند و حفظ زندگیش گیر می‌افتد چه تصمیمی می‌گیرد؟ آیا می‌توان قضاوتش کرد؟ آیا می‌توان دردی را که می‌کشد فهمید؟ این داستان اعترافی است تلخ از زنی ساده که فقط می‌خواست زنده بماند. در دل شهر میان هزاران دیوار سرد زنانی زندگی می‌کنند که صدایشان هرگز شنیده نمی‌شود. جلال آل احمد در داستان بچه مردم ما را با یکی از این صداها روبرو می‌کند. صدایی که با سادگی درد و فشاری را روایت می‌کند که بر شانه‌های یک زن تنها آوار شده. داستانی که نه درباره خشونت است و نه درباره قضاوت، بلکه درباره ناچاری است، درباره راه‌هایی که بستند، دست‌هایی که رها شدند و کودکانی که بیگناه‌ترین قربانیان این معادلات بزرگتر از خودشانند. دوستان سلام، من مبیا هستم و به کانال خودتون افسانه‌های کهن پارسی خوش آمدید. در این قسمت میخوایم یه داستان تلخ از جلال آل احمد با نام بچه مردم رو بشنویم. من این داستان رو بارها خوندم و هر بار متأثر شدم و هنوز هم بعد از سالها این داستان منو آزار میده. با من همراه باشید. داستان بچه مردم، اثر جلال آل احمد. خب من چه میتوانستم بکنم؟ شوهرم حاضر نبود مرا با بچه نگه دارد. بچه که مال خودش نبود، مال شوهر قبلی هم بود که طلاقم داده بود و حاضر هم نشده بود بچه را بگیرد. اگر کسی دیگری جای من بود چه میکرد؟ خب من هم میبایست زندگی میکردم. اگر این شوهرم هم طلاقم میداد چه میکردم؟ ناچار بودم بچه را یه جوری سر به نیست کنم. یک زن چشم و گوش بسته مثل من غیر از این چیز دیگری به فکرش نمی‌رسید.
نه جایی را بلد بودم، نه راه و چاره می‌دانستم. نه اینکه جایی را بلد نبودم، می‌دانستم می‌شود بچه را به شیرخوارگاه گذاشت یا به خراب شده دیگری سپرد. ولی از کجا که بچه مرا قبول می‌کردند؟ از کجا می‌توانستم حدس داشته باشم که معطلم نکنند و آبرویم را نبرند و هزار اسم روی خودم و بچم نگذارند؟ از کجا؟ نمیخواستم به این صورتها تمام شود. همان روز عصر هم وقتی کار را تمام کردم و به خانه برگشتم و آنچه را که کرده بودم برای مادرم و دیگر همسایه‌ها تعریف کردم، نمیدانم کدام یکیشان گفتند خب زن، میخواستی بچت رو ببری شیرخوارگاه بسپریش یا ببریش دارالایتام و نمیدونم دیگه کجاها رو گفت. ولی همون وقت مادرم به اون گفت خیال میکنی راش میدادن. من با وجود اینکه خودم هم به فکر این کار افتاده بودم، اما آن زن همسایه‌مان وقتی این را گفت با دلم هوری ریخت تو و به خودم گفتم خب زن، تو هیچ رفتی که راد ندن. و بعد به مادرم گفتم کاش که این کار کرده بودم. ولی من که سر رشته نداشتم، من که اطمینان نداشتم راه هم بدهن. آن وقت هم که دیگر دیر شده بود. از حرف آن زن مثل اینکه یک دنیا قصه روی دلم ریخت. همه شیرین زبانی های بچم یادم آمد. دیگر نتوانستم طاقت بیاورم و جلوی همه در همسایه ها زار زار گریه کردم. اما چقدر بد بود. خودم شنیدم یکی چند زیر لب گفت گریه هم میکنه، خجالت نمیکشه. باز هم مادرم به دادم رسید، خیلی دلداریم داد. خب راستم میگفت، من که اول جوانیم است چرا برای یک بچه اینقدر قصه بخورم؟ آن هم وقتی شوهرم مرا با بچه قبول نمی‌کند. حالا خیلی وقت دارم که بشینم و 3 تا و 4 تا بزام. درست است که بچه اولم بود و نمی‌باید این کار رو می‌کردم. ولی خب حالا که کار از کار گذشته است، حالا که دیگر فکر کردن ندارد. من خودم که آزار نداشتم بلند شوم بروم و این کار را بکنم. شوهرم بود که اصرار می‌کرد. راست هم می‌گفت. نمی‌خواست پس افتاده یک نره‌خر دیگر را سر سفره‌اش ببیند. خود من هم وقتی کلم را قاضی می‌کردم به اون حق می‌دادم. خود من آیا حاضر بودم بچه‌های شوهرم را مثل بچه‌های خودم دوست داشته باشم و آنها را سربار زندگی خودم ندانم؟ آنها را سر سفره شوهرم زیادی ندونم؟ خب اونم همینطور. اونم حق داشت که نتونه بچه منو که نه، بچه نره‌خر دیگر رو به قول خودش سر سفرش ببینه. در همان 2 روزی که به خانه‌اش رفته بودم همه صحبت از بچه بود. شب آخر خیلی صحبت کردیم. یعنی نه اینکه خیلی حرف زده باشیم. اون بازم راجع به بچه گفت و من گوش دادم. آخر سر گفتم خب میگی چه کنم؟ شوهرم چیزی نگفت. قدری فکر کرد و بعد گفت من نمیدونم چه بکنی. هر جور خودت میدونی بکن. من نمیخوام پس افتاده نره‌خر دیگر رو سر سفره خودم ببینم. راه و چاره‌ای هم جلو پام نذاشت. اون شب پهلوی منم نیومد. مثلا با من قهر کرده بود. شب سوم زندگی ما با هم بود. ولی با من قهر کرده بود. خودم میدونستم که میخواد من غضب کنه تا کار بچه رو زودتر یه سره کنم. صبح هم که از در خانه بیرون میرفت گفت زور که میام دیگه نباس بچه رو ببینم ها. و من تکلیف خودم را از همان وقت میدانستم. حالا هرچه فکر میکنم نمیتوانم بفهمم چطور دلم راضی شد. ولی دیگر دست من نبود. چادر نمازم را به سرم انداختم، دست بچه را گرفتم و پشت سر شوهرم از خانه بیرون رفتم. بچه‌م نزدیک 3 سالش بود. خودش قشنگ راه میرفت. بدیش این بود که 3 سال عمر صرفش کرده بودم. این خیلی بد بود. همه درد سراش تموم شده بود. همه شب بیدار موندناش گذشته بود و تازه اول راحتیش بود. ولی من ناچار بودم کارامو بکنم. تا دم ایستگاه ماشین پا به پاش رفتم. کفششم پاش کرده بودم. لباس خوباشم تنش کرده بودم. یک کت شلوار آبی کوچولو همون اواخر شوهر قبلیم براش خریده بود. وقتی لباسش رو تنش میکردم این فکر هم بهم هی زد که زن دیگه چرا رخنه‌هاش رو تنش میکنی؟ ولی دلم راضی نشد. میخواستمش چه بکنم؟ چشم شوهرم کور اگه بازم بچه دار شدم بری و برام لباس بخره. لباسش رو تنش کردم، سرش رو شونه زدم. خیلی خوشگل شده بود. دستش رو گرفته بودم و با دست دیگرم چادر نمازم و دور کمرم نگه داشته بودم و آهسته آهسته قدم برمی داشتم. دیگه لازم نبود هی فحشش بدم که تندتر بیاد. آخرین دفعه‌ای بود که دستش رو گرفته بودم و با خودم به کوچه می بردم. 2-3 جا خواست براش قاقا بخرم. گفتم
اول سوار ماشین بشیم، بعد برای قاقا هم میخرم. یادم از آن روز هم مثل روزهای دیگر هی از من سوال میکرد. یک اسب پایش توی چاله جوی آب رفته بود و مردم دورش جمع شده بودند. خیلی اصرار کرد که بلندش کنم تا ببیند چه خبر است. بلندش کردم و اسب را که دستش خراش برداشته بود و خون آمده بود دید. وقتی زمینش گذاشتم گفت مادر دستش اوخ شده بودست. گفتم آره جونم، حرف مادرش نشنیده اوخ شده. تا دم ایستگاه ماشین آهسته آهسته میرفتم. هنوز اول وقت بود و ماشین ها شلوغ بود و من شاید نیم ساعت توی ایستگاه ماندم تا ماشین گیرم آمد. بچه‌م هی ناراحتی میکرد و من داشتم خسته میشدم. از بس سوال میکرد. حوصله‌ام را سر برده بود. 2-3 بار گفت پس مادر چطور شدست؟ ماشین که نیومدست. پس بریم قاقا بخریم. و من باز هم برایش گفتم که الان خواهد آمد و گفتم وقتی ماشین سوار شدیم قاقا هم برایش خواهم خرید. بالاخره خط حرف رو گرفتم و تا میدون شاه که پیاده شدیم بچه‌م باز هم حرف میزد و هی میپرسید. یادم است یک بار پرسید مادر کجا میلیم؟ من نمیدونم چرا یه مرتبه بیان که بفهمم گفتم میریم پیش بابا. بچم کمی به صورت من نگاه کرد، بعد پرسید مادر کدوم بابا؟ من دیگر حوصله نداشتم. گفتم جونم چقدر حرف میزنی؟ اگه حرف بزنی برات قاقا نمیخرم ها. حالا چقدر دلم میسوزد. اینجور چیزها بیشتر دل آدم را میسوزاند. چرا دل بچم را در آن دم آخر اینطور شکستم؟ از خانه که بیرون آمدیم با خودم عهد کرده بودم که تا آخر کار عصبانی نشوم. بچم را نزنم، فحشش ندم و باهاش خوش رفتاری کنم. ولی چقدر حالا دلم میسوزد. چرا اینطور ساکتش کردم؟ بچه‌کم دیگر ساکت شد و با شاگرد چوفه که برای شکلک در می آورد حرف میزد گرم اختلاط و خنده شده بود. اما من نه به او محل میگذاشتم نه به بچم که رویش را به من میکرد. میدان شاه گفتم نگه داشت و وقتی پیاده می شدیم بچم هنوز می خندید. میدان شلوغ بود و اتوبوس ها خیلی بودند و من هنوز وحشت داشتم که کارم را بکنم. مدتی قدم زدم. شاید نیم ساعت شد. اتوبوس ها کمتر شدند. آمدم کنار میدان. 10 شایی از جیبم در آوردم و به بچم دادم. بچم هاج و واج مانده بود و مرا نگاه می کرد. هنوز پول گرفتن را بلد نشده بود. نمیدانستم چطور خالیش کنم. آن طرف میدان یک تخم کدویی داد میزد. با انگشتم نشانش دادم و گفتم بگی برو قاقا بخر ببینم بلدی خودت بری بخری. بچه‌م نگاهی به پول کرد و بعد رو به من کرد. گفت مادر تو هم بیا بلیم. من گفتم نه من اینجا واسطه‌ام تو رو میپام. برو ببینم خودت بلدی بخری. بچه‌م باز هم به پول نگاه کرد. مثل اینکه دودل بود و نمیدانست چطور باید چیز خرید. تا به حال همچون کاری یادش نداده بودم. بروبر نگاه هم میکرد. عجب نگاهی بود. مثل اینکه فقط همان دقیقه دلم گرفت و حالم بد شد. حالم خیلی بد شد. نزدیک بود منصرف شوم. بعد که بچه‌م رفت و من فرار کردم و تا حالا هم حتی آن روز از که جلوی در همسایه ها از زور غصه گریه کردم هیچ اینطور دلم نگرفت و حالم بد نشد. نزدیک بود طاقتم تمام شود. عجب نگاهی بود. بچه‌م سرگردان مانده بود و مثل اینکه هنوز میخواست چیزی از من بپرسد. نفهمیدم چطور خودم را نگه داشتم. یک بار دیگر تخم کدویی را نشانش دادم و گفتم برو جونم این پولو بهش بده، بگو تخمه بده، همین، برو باریکلا. بچه کم تخم کدویی را نگاه کرد و بعد مثل وقتی که میخواست بهانه بگیرد و گریه کند گفت مادر من تخمه نمیخوام، تیسمیس میخوام. من داشتم بیچاره میشدم. اگه بچه‌م یه خورده دیگه معطل کرده بود، اگه یه خورده گریه کرده بود، حتما منصرف شده بودم. ولی بچه‌م گریه نکرد. عصبانی شده بودم. حوصله‌ام سر رفته بود. سرش داد زدم. کشمیشم داره. برو هر چی میخوای بخر. برو دیگه. از روی جوی کنار پیاده رو بلندش کردم و روی آسفالت وسط خیابان گذاشتم. دستم را به پشتش گرفتم و یواش به جلو هولش دادم و گفتم ده برو دیگه دیر میشه. خیابان خلوت بود. از وسط خیابان تا انتها اتوبوسی و درشکه‌ای پیدا نبود که بچم را زیر بگیرد. بچم 2-3 قدم که رفت برگشت و گفت مادر تیسمیسم داله. من گفتم آره جونم، برو بگو 10 شایی کشمیش بده. و او رفت. بچه‌م وسط خیابان رسیده بود که یک مرتبه یک ماشین بوق زد و من از ترس لرزیدم و بی اینکه بفهمم چه میکنم خودم را وسط خیابان پرت کردم و بچه‌م را بغل زدم و توی پیاده رو دویدم و لای مردم قایم شدم.
عرق از سر و رویم راه افتاده بود و نفس می زدم. بچه‌کم گفت مادر چطور شده است؟ گفتم هیچی جونم، از وسط خیابون تند رد میشن. تو یواش میرفتی، نزدیک بود بری زیر هتل. اینا که میگفتم نزدیک بود گریم بیافتد. بچه‌م همانطور که توی بغلم بود گفت خب مادر منو بذار زمین. این دفعه تند میلم. شاید اگر بچه‌کم این حرف را نمیزد من یادم رفته بود که برای چه کار آمدم. ولی این حرفش مرا از نو به صرافت انداخت. هنوز اشک چشمهایم را پاک نکرده بودم که دوباره به یاد کاری که آمده بودم بکنم افتادم. به یاد شوهرم که مرا غضب خواهد کرد افتادم. بچه‌کم را ماچ کردم. آخرین ماچی بود که از صورتش برمی داشتم. ماچش کردم و دوباره گذاشتمش زمین و باز هم در گوشش گفتم تند برو جونم، ماشین میادش. باز خیابان خلوت بود و این بار بچه‌م تندتر رفت. قدم‌های کوچکش را به عجله برمی داشت و من 2-3 بار ترسیدم که مبادا پاهایش توی هم بپیچد و زمین بخورد. آن طرف خیابان که رسید برگشت و نگاهی به من انداخت. من دامن‌های چادرم را زیر بغلم جمع کرده بودم و داشتم راه می‌افتادم. همچه که بچه‌م چرخید و به طرف من نگاه کرد من سر جایم خشکم زد. درست است که نمیخواستم بفهمم من دارم در میروم. ولی برای این نبود که سر جایم خشکم زد. مثل یک دزد که سر به زنگاه مچش را گرفته باشند شده بودم. خشکم زده بود. دستهایم همانطور زیر بغلهایم ماند. درست مثل آن دفعه که سر جیب شوهرم بودم. همان شوهر سابقم و کندوکو میکردم و شوهرم از در رسید. درست همانطور خشکم زده بود. دوباره از عرق خیس شدم. سرم را پایین انداختم و وقتی به 1000 زحمت سرم را بلند کردم بچه‌م دوباره راه افتاده بود و چیزی نمانده بود که به تخم کدویی برسد. کار من تمام شده بود. بچه‌م سالم به آن طرف خیابان رسیده بود. از همان وقت بود که انگار اصلاً بچه نداشتم. آخرین باری که بچه‌م را نگاه کردم درست مثل این بود که بچه مردم را نگاه می‌کردم. درست مثل یک بچه تازه پا و شیرین مردم به او نگاه می‌کردم. درست همانطور که از نگاه کردن به بچه مردم می‌شود حس کرد، از دیدن او حس کردم و به عجله لای جمعیت پیاده رو پیچیدم. ولی یک دفعه به وحشت افتادم. نزدیک بود قدمم خوش بشود و سر جایم میخکوب بشوم. وحشتم گرفته بود که مبادا کسی زاغ سیاه مرا چوب زده باشد. از این خیال موهای تنم راست ایستاد و من تندتر کردم. 2 کوچه پایین‌تر خیال داشتم توی پس کوچه ها بیاندازم و فرار کنم. به زحمت خودم را به دم کوچه رسانده بودم که یک تاکسی پشت سرم توی خیابان ترمز کرد. مثل اینکه الان مچ مرا خواهند گرفت تا استخوان‌هایم لرزید. خیال می‌کردم پاسبان سر چهارراه که مرا میپاییده توی تاکسی پریدی و حالا پشت سرم پیاده شده و الان است که مچ دستم را بگیرد. نمیدانم چطور برگشتم و عقب سرم را نگاه کردم و وا رفتم. مسافرهای تاکسی پولشان را هم داده بودند و داشتند میرفتند. من نفس راحتی کشیدم و فکر دیگری به سرم زد. بی اینکه بفهمم و یا چشمم جایی را ببیند پریدم توی تاکسی و در را با سر و صدا بستم. شوفر غرغر کرد و راه افتاد و چادر من لای در تاکسی مانده بود. وقتی تاکسی دور شد و من اطمینان پیدا کردم در را آهسته باز کردم، چادرم را لای آن بیرون کشیدم و از نو در را بستم. به پشت صندلی تکیه دادم و نفس راحتی کشیدم و شب بالاخره نتوانستم پول تاکسی را از شوهرم در بیاورم. اگه این روایت تلخ قلبت رو تکون داد لطفاً ویدیو رو لایک کن و با دیگران به اشتراک بذار. نظرت رو درباره تصمیم زن تو کامنت ها بنویس. آیا راهی دیگر هم وجود داشت؟ و اگه دوست داری بیشتر از این داستان‌های واقعی، اجتماعی و عمیق بشنوی حتما کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو هم بزن. حق یارتان.